بذار اصلا بهش بگم تو متخصص تغذیه هستی، خودش میدونه فواید این غذا چیه، اینطوری بهتره. امین محمد. بله. پسر گلم که داری با اون عروسک بازی میکنی، شما مثلا متخصصی، کسی هستی که بچه‌ها میخوای راهنمایی کنی چه غذاهای مفیدی براشون بخورن؟ بفرمایید. بله امین محمد گفتم پسرم. اینو ولش. امین محمد جون پسر قشنگم، شما متخصص غذا هستی. مثلا من یه بچه‌ای هستم، مامانم منو آورده اینجا. بفرمایید. 3 2 1. بچه‌ها. بله. سلام علیکم. سلام علیکم. حالا عده من دربیری تو متخصصی مثلا. سلام علیکم. ببخشید این بچه من تو. سلام. کوشش. خودم کوشش. کوشش؟ مادرت کو؟ مامانم خونه است. همه آمد. صداش بود. آره شبه بود. ببین پسرم. در مورد فواید غذا. من گوش نمیخورم، پیاز نمیخورم، نخود نباید اینو نخوری. نباید بخوری. باید بخوری. ببین این گوشتی که شما میبینید، این گوشتمو مامانم میکشه. دارم صحبت میکنم پسر جان. بله بفرمایید. این کتلت. پاراجر که نیست اینطوری میکنی، کتلته. کتلت. خب کدلت. بچه جان من کامل جدیم. بله خواهش. ببخشید صداش. بفرمایید. خب در مورد فواید گوشت صحبت میکنیم. صدا برنامه عوض کنیم. این کتلت رو میبینی؟ بله میبینمش. خب این کتلت فواید زیادی داره. میشه بگی فوایدش چیه؟ صدامو درست کن، صدا برده. میترسه. آقا این من که تو میترسونی، خود من این صدا برده صداش اینطوری میگم من میترسونی. خب من چیکار کنم دیگه؟ بگو داشتی میگفتی. این گوشت سیب زمینی داره. خب کتلت داره. خب همه چی داره. خب فواید زیادی داره. گوجه چی؟ گوجه چی؟ خوراله بخور. من نمیتونم بخوام، شما دار بخور. آقا فوایدش من میرم شما خود بخورید، فوایدش یه گاز بزنید من میرم. نه من نمیتونم. حالا یه گاز بزنید شما. من مریضم. نه یه گاز بزنید خواهش میکنم. یه گاز کوچولو بزنید خواهش میکنم. فوایدش خوبه نه؟ نه. خوبه نه؟ دیگه ببین الان چقدر خوشمزه است میبینی؟ باری کلا پس خوشمزه است نه؟ حالا بدید من بخورم، میدید من بخورم کلا؟ خودم بخورم. ای وای چه عجب، همین بود. پس متوجه شد فایده داره. گوشت خوبه، پیاز خوبه، حبوبات خوبه، نخود خوبه، لوبیا خوبه، همین ها خوبه برای بدن. اصلا همینا واجبه، عدسی خیلی خوبه. آفرین باریکلا آفرین. پس دیدی متوجه شدی عزیزم؟ باریکلا. امین محمد حالا که میخوام عمل خودت بخوری بذار به سر موقع بخور، خب که بچه دلشون آب نشه اینطوری نگات میکنن. میخوام امین محمد یه کار قشنگ انجام بده. امین محمد فوت کن فرفره کو، فوت کن بره بود، فوت کن فرفره کجا انداختی؟ میارم. کجا انداختی؟ اونا اونجا. کجاست؟ اونا اونجا. برو برش. بچه تا این میاد ببین اینطوری ها، خودش میگه من گوشت نمیخورم، حالا خودت خیلی خوشمزه است. بچه یاد بگیرید دیگه، نگید من نمیخوام. بیا اینجا. امین محمد بیا اینجا کاری دارم.